تنبل‌ترین کشور دنیا که شعور ریلکس بودن رو در آورده. مردم این کشور اینقدر راحتن که حتی اگه پول روی زمین ببینن زحمت برداشتنش رو به خودشون نمیدن. این کشور چشم و دلسیر سوئیسه، یکی از ثروتمندترین کشورها با سطح زندگی بالا. مردمش درآمد خوبی دارن و کمتر کار میکنن. اکثر سوئیسی‌ها فقط 3 روز در هفته کار میکنن. تحصیل از مهد کودک تا دانشگاه رایگانه و هزینه‌های درمانی هم پوشش داده میشه. پس کسی دغدغه بیمارستان و پس‌انداز نداره. در واقع اکثر سوئیسی‌ها به پس‌انداز فکرم نمی‌کنن و ترجیح میدن از زندگی لذت ببرن و راحت خرج کنن. بانک‌های سوئیسی تمام دنیا مشهورن، اما جالبه بدونید که بیشتر پولی که توی این بانک‌هاست مال خارجی‌هاست. و حالا قسمت عجیب ماجرا اینه که توی سوئیس اگه اقامت قانونی داشته باشی، ماهی 2000 فرانک سوئیس یعنی حدود 200 میلیون به پول ما یارانه دریافت می‌کنی. اما بعضیا حتی این پول رو هم به خودشون زحمت نمیدن که بگیرن. سال 2016 دولت تصمیم گرفت این پرداخت رو اجباری کنه، اما 70% مردم مخالفت کردن و گفتن اصلا نیازی به کمک دولت ندارن. حالا به نظرت این کشور ارزش زندگی کردن داره؟ برای دیدن دانستنی‌های جالب دنیا نیتروونس رو فالو کن.